سلام، به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدین. امروز اومدم با یه غذای بسیار ساده و در عین سادگی بسیار خوشمزه. با چند قلم مواد بسیار ساده و آسون درست میشه. نه احتیاج به گوشت داریم و نه احتیاج به مرغ. غذایی که از قدیم الایام سر سفره همه ما هست، ولی یکم خاص‌تر، یکم لول بالاتر. بریم تا آموزشش رو از نزدیک با هم دیگه ببینیم. داخل قابلمه‌ای که می‌خوایم برنج رو توش آبکش کنیم میذاریم روی اجاق گاز تا کاملا به جوش بیاد. وقتی جوشید برنجمون رو داخلش میریزیم و اجازه میدیم تا به مرحله آبکش شدن برسه و بعد آبکش میکنیم و کنار میذاریم. 3 عدد تخم مرغمون رو داخل یک کاسه‌ای میشکنیم. تخم مرغامون رو به وسیله یه همزن کاملا هم میزنیم تا از لختگی در بیان. احتیاج داریم به 400 گرم سبزی کوکو. بهش نمک و مقداری فلفل اضافه میکنیم. 3 عدد سیر رنده شده هم بهش اضافه میکنیم و یک قاشق غذاخوری پر آرد. تخم مرغمون رو که هم زدیم به مایمون اضافه میکنیم. مایمون رو اونقدر هم میزنیم تا به یه حالت چسبنده در بیاد. داخل تابه رو مقداری روغن میریزیم و اجازه میدیم تا روی حرارت کمی گرم بشه. مایه کوکو رو داخل تابه‌مون میریزیم و به وسیله قاشق کاملا صاف و یک دست میکنیم. کوکومون رو روی حرارت به مدت 10 دقیقه میذاریم تا کاملا خودش رو ببنده و تو این میون برنجمون رو به 2 قسمت تقسیم میکنیم. احتیاج داریم به مقداری برنج سفید و برنجی که با زعفرون کاملا زردش میکنیم. برنج سفیدمون رو روی کوکو میریزیم و کاملا با قاشق صاف و یک دست میکنیم. حالا برنج زعفرونیمون رو بسیار نازک روی برنج سفیدمون میریزیم و صاف و یک دست میکنیم. وسط برنجمون مقداری گردوی خرد شده و زرشکی که از قبل با گلاب خیس کردیم و قرار میدیم. دقت کنید که باید این مواد فقط وسط برنج ریخته بشه، نه به اطرافش، و به وسیله باقی مونده برنج زردمون کاملا پوشش میدیم. قابلمه‌مون رو میذاریم به مدت 10 دقیقه تا برنجمون بخار کنه. زمانی که برنجمون به بخار افتاد کره یا روغن رو به برنجمون اضافه میکنیم و درب قابلمه‌مون رو به وسیله یه دونه دمکنی پوشش میدیم. برنجمون رو روی حرارت به مدت 30 دقیقه قرار میدیم تا کاملا دم بکشه. و در نهایت یه برنج بسیار خوشمزه با کوکو سبزی. واقعا لذیذ و خوشمزه است. امتحان کنید و از لذتش بهره مند بشید.